چه گفته بود؟ اون وقتا رو خوب یادمه. میرفتیم مدرسه، ما رو مینداختن تو انباری، بهمون چند تا دارو تقویتی هم میزدن که بهتر درس بخونیم، ولی متاسفانه نتیجه عکس میداد. ماهی یه بارم امتحانات سخت میگرفتن، پدرمون رو در میآوردن. این خیالشون هم نبود، من که فقط خودم فشار احساس میکردم. فشاری شده بودن. هر روز 2 تا از بچه‌ها از فرط درس بیهوش میشدن، میافتادن زمین. معاون میومد جمعشون میکرد، میبردشون یه ذره آبغن بهشون میداد، ولی هیچ تاثیر نداشت. آخرش هم که کارنامه ها میومد همه درس‌ها رو افتاده بودیم. آخ یادش بخیر، چه دوران خوبی. به چه جورن از سیستم آموزش پرورش انتقاد میکنی؟ غلط کردم، گو خودم دیگه این کار نمیکنم. غلط کردم. از نمره امتحان تجدیدی تابستون 2 نمره کم میکنه. سلامتی آقایون، چطوری؟ سر کیفید؟ خدا رو شکر. امروز اومدیم داستان یکی از هلوترین و صورت قشنگترین ویچرهای تاریخ بشریت رو براتون تعریف کنیم. مگه صورت قشنگتر از گیلالت هم داریم؟ من که اصلا نمیدونم ویچر یعنی چی، ولی اینجا نوشته داریم. اسمش هم بذار ببینم، اسمش وزمیر. حاجی اینجا نوشته، تقصیر من چیه؟ چرا تو یه چیزی که اصلا نمیدونی چیه رو نشستی متنشو داری میخونی؟ حاجی بیخیال، بذار من ویدیو رو شروع کنم. عزیز تو که اصلا نمیدونی گرالت چیه، ویچر چیه، چه میخوای ویدیو رو شروع کنی؟ بیا پایین بچه، سرمون درد گرفت، بذار من شروع کنم. نه نمیگم، متن اول مال خودم دارم میدونم میگم. ببین اگه نظری من متن اول بگم احمد بیاد. 2000 years later. داستان از زمستانی سرد آغاز میشه، جایی که یک پسر بچه در یک روستا در مکانی از جهان کار میکنه. اسم این پسر بچه جواده. خدا وکیل توقع نداشتید که من بگم وزمیر، خیلی سخته. اسمش جواده. این جواد قصه ما خیلی خوب کار میکرد، زمینا رو میشست، طویله رو جمع جور میکرد، ولی یه روزی این صاحبکارش مریض میشه. بخوام خلاصه بگم اینه که این پسره میره پول بگیره، دارو بگیره، ولی میره دزدی میکنه. بعد یه یارویی میگیرشون، بعد این یاروی در از ویچره، بعد ویچره رو میبرن اونجا، اون خانمه رو میگه این خانمی جن زدش و جنگیری کنه. وقتی که جنگیری میکنهش یه پول میندازه کف دست پسر بچه‌ای که کمکش کرده، بعد بهش میگه پدر و مادرت فوت کردن، تاف به قبر جفتشون. این پسرم خیلی کیفش خوب میشه، میره تا میرسه به قلعه ویچرا. بعد ویچرا یه کارایی باهاش میکنن تو قلعه که این پسرم تبدیل بشه به ویچر. بعد این پسری که ویچر شده میره هر چه هیولا میولا همه رو میکشه، پول جمع میکنه، هی میکشه هیولا، پول جمع میکنه. زندگی خوش همینجوری ادامه پیدا میکنه تا اینکه یه روز از اینجا یک مقداری داستان عجیب میشه. یه خانومه پیری که توی دربار یک مقام بسیار والایی داره میاد و اون پسره رو که اسمش جواده در میاره و بعد متوجه میشیم این خانوم پیریه در اصل دوست کودک جواد. چرا داره داستان ویچر و کابوس گورکا بیشتر شبیه داستان بچه مهندس میشه؟ یه ذره عجیب نیست؟ نخیر. بعد این خانم پیریه ذره با جواد صحبت میکنه و داستان تعریف میکنن و میگه تو چقدر خوب موندی، میگه تو چقدر خوب نموندی، از این حرفا. و بعد این خانمه به جواد میگه من که تو رو همینجوری آزاد نکردم، وثیقه خونمو گرو گذاشتم، تو هم باید به یه خانومه بدجنس جادوگر بیناموس کمک کنی تا ریشه بدبختی های مردم پیدا کنه. ای کمک نکنم؟ اگه نخوای کمک کنی رفیق تو جلوت سر میبریم. حالا گور تو گم کن. القصه این جواد قصه ما با این زن جادوگره میرن برای ریشه‌یابی و حل مشکلات، ولی در میان راه موجودی اسرارآمیز جلوی آنها ظاهر میشود که اسم این موجود کیفزوعه. حالا چرا میپری وسط بند من؟ چون این قسمت مال خودمه، باقی طوری بوان برگرد من متنم بعونه. اذا صارت عمي النعاقين تعرفناك بزارت من متن شروع کنم. اوکی. عين وجود شيطاني تركيب قصد نشاد قلب وحيولة أسبق قابلية عين صيار بداية يكي عين قابل قطع عيجاد توحون سيار نصيك بواقعية كفت عينك قطب توحون زاقي موجود باقدر توحون زاهي قرص قيقص باقابرين كنت براي قريد محصولة عدد دورة بشمارية
الان دقیقا چی کار میکنی؟ الان اومدی مثل دادستان داری تبلیغات موجود توهمزا میکنی؟ بخشید شکار خوردم. تا اطلاع ثانویه تو دیگه نمیتونی متن بخونی. بفرما. حالا دور ننداز. ما اینقدر به درد نخور نیستیم. اینا یه فایت نابی با هیولای میزنن و هیولا هم که میبین توان مقابله با اونا رو نداره مثل سگ فرار میکنه و اینا هم میرن دنبالش تا میرسن به جایی که چند تا جوون گربه ها رو به صورت بیرحمانه‌ای نمیدونم جل زده بودن، چه تا حالت طبیعی نبودن، جل زده بودن هشیش بنگ. خلاصه رفتم دیدم گربه رو میچوبه زمین، یه گربه رو آتیش زده بودن، گربه میرفت هار هار میخندیدن. خب در اینجا با استناد بر شواهد اوریان متوجه میشیم که تمام این بدبختی ها زیر سر ویچرها بوده. این ویچرها در اصل یه چیز برایشون مهم بوده، اونم پول بوده، به همین دلیل اومدن هیولای مصنوعی ساختن، اونا رو آزاد کردن تو طبیعت که کارشون سکه بشه، ولی خراب کردن. مادر اون خانم جادوگره رو یادتونه؟ همونی که همراه جواد بود. اون از اولش هم با ویچرها رابطه خوبی نداشت. بعد این ماجرا میره پیش پادشاه خودشیری نمیکنه، بعدش هم ارتش جمع میکنه تا ویچرا رو پارت کنه. اینا میان این بر پاد، ویچرا میرن اون بر پاد. اولش با هم صحبت میکنن، اون بریا میگن دوست دیجیتالی میخوای با من ابر انسان فکری کشتی بگیری؟ آخه خجالت نمیکشی؟ ویچرا هم در جواب بهشون میگن من خدای تکنولوژی هم 10 تا انشن، 10 تا مایکل فارادی، 10 تا تسلا. آخر سر هیچ که به نتیجه ای نمیرسه، مجبور میشین که فایت کنن. سمیاری سردم داری مرد نبردید پهلوون مردی عشق جنگی شلوار پلنگی میدون دارید سهمی بنگی اهل داداشون می هواخاشون همش دست به چوی می پشمزد کوی اهل داداشون می هواخاشون همش دست به چوی می پشمزد کوی. ما در پایان این فایت چهره آشنایی را میبینیم که او کسی نیست جز گرالت. بله مثلا کل فیلم ما دیدیم که آخرش بیایم گرالت رو ببینیم، اونم تو ورژن کچلش که اونم بچه است. این واقعا چه چیزی بهتر از این ممکن بود اصلا آخر ویدیو باشه؟ بابا چرا گیج وزنی؟ آخه من نفهمم. چی رو نفهمی؟ عجب الان گرفتم چی باشه. ها ما نفهمی. ها ای من نفهمم. چه عجب چه عجب. تو هم اینجایی؟ آره. این نفهمم. به من این نفهمم. من علن اومدم بگم که شما را تا دیدار دیگر به خداوند منان می سپاریم و خدا نگهدار تا ویدئوی بعدی. ناری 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 تو بگه ناری داری با ما نامهربونی با ما دل می سوزونی تو که با خندات دلو می تپونی ناری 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 یار خوشگل نازی ناری یار خوشگل با ما نامهربونی با ما دل می سوزونی تو که با خندات دلو می تپونی ناری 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 ناری